میخوایم بریم قرنیز نصب بکنیم. برای خود منم اولین باره، شما هم اولین باره که از این کانال دارین همچین چیزی رو میبینیم. بریم ببینیم چیکار میکنیم، خراب میکنیم، درست میکنیم، آباد میکنیم، چی میشه. بریم ویدیو رو ببینیم. این آموزش با آموزش‌ها دیگه کانالمون یه خورده متفاوته. یه خوردم نه، خیلی متفاوته. ما همیشه تو این کانال از موضوعاتی ویدیو میذاشتیم که در مورد برق بودن و برقکاری ساختمون و اینجور چیزا. البته چند تا ویدیو هم راجع به چیزای دیگه گذاشته بودیم که اینم میره توی همچین دسته ای از ویدیوها که ربطی به برق نداره. ولی خب باز یه موضوع فنیه دیگه، ممکنه به کارتون بیاد. مالک محترم از ما خواستش که قرنیزای این ساختمون رو بزنیم. گفتش که شما که دستگاه فارسی گو رو اینا هم داری، از دقت و حوصله که تو کارم به خرج میدم از این خوشش اومد و گفتش که قرنیزا رو بزن، دکورم باید بزنین، خلاصه یه سری کارا رو باید براش انجام بدین. و این شد که ما کارمون رسید به قرنیز و حالا بعد از این دکور تیوی هم هستش. تجربه زیادی تو این زمینه ندارم، ولی یه سری چیزا رو، چون این ساختمون به حدی دیواراشو خراب کار کردن، گچکار به حدی اینجا افتضاح به بار آورده که این برای ما هم به عنوان اولین کار یه کار خیلی سختی بود. برای همین گفتم چیزایی که فهمیدم و در اختیارتون بذارم. حالا برای اساتید که حرفی برای گفتن ندارم، ولی برای کسایی که میخوان برای خودشون این کار رو انجام بدن، برای اولین بار میخوان این کار رو انجام بدن، شاید به درد اون دسته از افراد بخوره این نکتهایی که میخوام بگم. خب بریم چند تا از این نکته رو بگم خدمتتون، ببینم خوشتون میاد یا بدتون میاد. اگه بدتون اومد بگین خوشم اومد. خب عزیزان، این یه گونیای فوق پیشرفته است که زاویه ها رو میتونین باهاش تشخیص بدین. این خودش 90 درجه است. ببینید این زاویه هم تقریبا میشه گفت 90 درجه است. ببینید اینجاش فاصله داره. ببین از روی این دسته که تکون میخوره متوجهش خواهید شد. این اختلاف زاویه‌ای که اینجا هست. پس ما زاویه‌ای که میخوایم 45 درجه ببریم یه مقدار تغییر میکنه توی اینجا. افتضاحاتی که توی این کار هستش از این باب هستش که پایین دیوارا به سمت جلوه و نگاه کنید روی تمام دیوارا اینجوریه. ببینید دست منو. و این چه مشکلی رو به بار میاره؟ اینکه قرنیزای شما بالاش به سمت دیوار میخوابه و شما زاویه 45 درجه‌ای که میزنید بالاش باز میمونه، یعنی از قسمت پایین میچسبه قرنیز به هم دیگه ولی از بالا باز میمونه. و تو یه قسمت دیگه که من 2 تا تیکه رو برش زدم گذاشتم تو اونجا بهتون نشون میدم که چجوری باید این مشکل رو برطرف بکنید. ببینید این قسمت رو من قرنیزاشو برش زدم، 2 تا تیکه کوچیک برش زدم که این قسمتش رو صاف بریدم که میتونیم خیلی راحت اضافه کنیم بهش. و چون برشات با فارسی بر خیلی دقیق و تمیز هستش این خط برش مشخص نمیشه. و اینجا ببینید تازه ما این گوشه ها رو با کاردک حسابی چیز کردیم، حتی این خط کنجش هم گونیا نبود، با کاردک ما گونیاش کردیم. ولی باز نگاه کنید این دیوار که جلوتر اومده ببینید چقدر باز اختلاف داره. انگشت من از این پشت قشنگ مشخصه. این زاویه به جای 90 درجه ایش هلوش 95 یا 100 درجه است. و دوباره اینجا هم همینطور. حالا این توی این قسمت که داریم میبینید این کمترین مشکل ها. اتاقای دیگه، جاهای دیگه این ساختمون از این خیلی بیشتر، این شیب از این خیلی بیشتره. اینجا الان بهترین حالتشه. ببینید این ضلع دیگه‌شه. ببینید چیزی نمونده که این انگشت من بخواد رد شه. اینجا انگشت کوچیکم راحت رد میشه. این همه کجیه. این یعنی اینکه قرنیز این سمت دیوارمون بیشتر میخوابه. ببینید بالای قرنیز اینجوری میخوابه عقب‌تر، به جای اینکه عمود وایسه عقب‌تر وایسه. ما باید تو موقع همچین چیزایی که وقتی این بیاد عقب‌تر قسمت بالا باز میمونه دیگه، پس در نتیجه ما باید پایین رو بیشتر برش بدیم. من برای این کار تو فارسی گو یه حرکتی رو انجام دادم.
این دوتا رو جوری برش دادم که پایینش بیشتر برش بخوره. نمیدونم حالا توی دوربین مشخص هست یا نه، اینجا یه مقدار جلوتره، اینجا عقب‌تره. این خط رو دقت بکنید، این خط گونیا نیستش با اینجای قرنیز. خب حالا اینا رو بخوام بذارم اینجا، ببینید با این که به سمت دیوار خوابیده، حالا این یه خورده بعد پایینش درست بشه که این خط هم معلوم نشه. ولی حالا میخوام بهتون بگم که چیکار کردم که با اینکه دیوارا هم از 90 درجه بیشتر هستش، هم بالای دیوارا شیب داره، قسمت پایین تا بالاترش یه مقدار شیب داره به سمت بیرون، چیکار کردم که تونستم این مشکل رو برطرف بکنم. ما وقتی که میخوایم پایین قرنیزمون بیشتر برش بخوره که به هم نزدیک تر بشن، چیکار میکنیم؟ این که میخواد بیاد زیر فارسی بر، ما اومدیم توی این قسمت یه دونه جسمی رو گذاشتیم که یه چند میل پایینش بیاد بالاتر. این باعث میشه که این قسمت بیشتر برش بخوره و این قسمت کمتر. حالا توی دستگاه هایی که حالت کشویی دارن و این زاویه دیسک هم تنظیم میشه، توی اونا همچین مشکلی رو ندارن، چون خیلی راحت میتونن دیسک رو بچرخونن به بغل و برش بزنن. ولی مایی که فقط صفحمون به سمت بالا و پایین حرکت میکنه، نمیتونیم همچین زاویه‌ای رو بدیم، باید این زاویه ها رو بسازیم. و چون خیلی کم هستش، من مثلا توی اتاقای دیگه اومدم از این سرسیما استفاده کردم، میذاشتم زیر این قسمت و این به اندازه 1 میل میومد بالا. اون قسمت هایی که از این استفاده میکردم شیب خیلی کم بود و مثلا میآوردمش، هرچی میآوردم عقب‌تر، این باعث میشد که فاصله بیشتر بشه. بعد اومدیم توی یه سری اتاقای دیگه مجبور شدیم از دونه زنجیر استفاده بکنیم و اینو بذاریم که اینقدر بیاد بالا. و توی یه سری جاها باورتون نمیشه، آلن 5 گذاشتیم زیر قرنیز که اینقدر بیاد بالا تا ما زاویه برشمون کج باشه که بچسبن قرنیزا به هم دیگه. و توی قسمت هایی که دیوارا 90 درجه نیستن و بازتر از 90 درجه بودن، ما به جای اینکه 45 درجه برشمون رو بزنیم، 42 درجه 43 درجه برش میزدیم که قرنیزا قشنگ خطشون روی همدیگه بخوابه و معلوم نباشه. نکته هایی که میخوام بهتون بگم که موقع کار کردن باید رعایت بکنید. ببین شما قرنیز رو که میخرید، سر و ته قرنیزا یه مقدار آسیب دیده. تو این قرنیزای PVC یا MDFE، این سر و ته قرنیزا اینجوری آسیب دیده، شکسته است. تو حمل و نقل، تو بار این بلاها سرشون اومده. الان اون قرنیز رو بگیر، ببینید این الان یه نمونه است که کامل سر قرنیز شکسته و این اتفاق چون اینا تو بسته بندی هستن، سر و ته قرنیزا این اتفاق براشون میفته. قرنیزا هم تو متراژهای مختلف هست، 3 متری، 4 متری. پس شما اولین کاری که میکنید قبل از اینکه اصلا بخواید شروع به کار کنید، قبل از اینکه بخواید متراژاتون و زاویاتون رو اندازه بگیرید و کار شروع بکنید، میای قرنیزاتون رو، این سر ته قرنیزاتون رو برش صاف میزنید که همه جای قرنیزتون، سر ته همه قرنیزاتون به این ترتمیزی بشه. ببینید این اصلا الان تازه برش خورده، هیچ جاش پریدگی و ضربه و شکستگی نداره. اینا هم که روش میبینید اینا PVC هایی هستش که برش خورده نشسته روش. این تیغه برای برش چوب و PVC، یعنی هم برای PVC میتونید استفاده بکنید هم برای چوب. من با این تیغه آلومینیوم هم برش دادم، ولی وقتی شما میخواید با این تیغه آلومینیوم رو برش بدید، این تعداد دونه های الماس این نصف صفحه آلومینیومه. این صفحه به درد آلومینیوم نمیخوره، اصلا نباید با این صفحه آلومینیوم رو برش داد. ولی من چون گیر کرده بودم باید انجامش میدادم و حقیقتش پول خرید صفحه هم نداشتم، مغازه‌های نزدیکمون هم صفحه آلومینیوم بر نداشتن، مجبور شدم که با این صفحه آلومینیوم برش بدم. وقتی میخواید با این صفحه آلومینیوم برش بدی، باید یه مقدار
اسپری WD-40 بزنید که سطح کارتون روغنی بشه که الماسا خراب نشن. و اینکه آروم آروم بار بدید بهش. بار دادن یعنی اینکه وقتی شما میخواید ببرید، کار برش رو انجام بدید، هرچی این صفحه میاد پایین تر و برش رو انجام میده به این میگم بار دادن. خب من با این تیغه بخوام اینو ببرم، سری میارمش پایین و اصلا براش مشکلی نداره که اینو بخوام ببرم. چون این PVC بافت نرمی داره، منسجم نیست و خیلی راحت برش میخوره. ولی اگر مثلا شما چوب بخواید برش بدید، چوب باید آهسته تر اینو بیارید پایین. مثلا چوبا 4 تراشو میخواین با این دستگاه ببرید، بعد آروم تر با این تیغه بیارید پایین. و برای آلومینیوم که من با این برش دادم، به شدت آروم می اومدم پایین. یه خورده کار طولانی تر شد، ولی خب دیگه به هیچ عنوان برام قلاب نکرد و خطرناک نشد. برای زاویه به دست آوردن ها، اول چوبا رو، قرنیزا رو از وسط 2 تا می کردم مثل این، و بعد شروع می کردم به زاویه درست کردن. چرا این کارو می کردم؟ چرا نمیتونستم یه دست در بیارم؟ به خاطر اینکه ما دیواره صافی نداشتیم و دائم باید این برشامون رو تغییر میدادیم و هی میبردیم امتحان میکردیم تا ببینیم برشمون درست هست یا نیست. و این باعث میشد که ما اگر یه تیکه میخواستیم متراژمون رو بزنیم، هی از اون سمت کوتاه‌تر بشه قرنیزمون، چون هی یه میل باید آزمون و خطا انجام میدادیم. نه اینکه من تازه کارم این کار کرده باشم، حتی اگر یه استاد چند سال کاری هم میومد، باز باید زاویه، وقتی دیوار 90 درجه نیست باید هی زاویه ها رو تست بکنه. و وقتی هم که این قرنیز به جای اینکه صاف باشه بخواد اینجوری قرار بگیره روی دیوار، هی باید زاویه عمود اینم تغییر بده. یعنی عمودش هم دیگه نباید 90 درجه باشه، عمودش هم هی تغییر میکنه. ببینید الان این قرنیز ما این سمتش کاملا زاویهش عموده 90 درجه است، ولی این سمتش که ما میخواستیم کنج دیوار بوده زاویهش رو به دست بیاریم، این قسمت رو ببینید من الان اینجا رو با ببینید این پایینش چقدر فاصله داره. ببینید انگشت من از پایینش معلومه، در صورتی که اگر دیوار درست بود اینجا انگشت من نباید معلوم میشد. از این جهت هم میگیرم ببینید اینها. ببینید هم قسمت دسته چسبیده، هم این گوشه 90 درجه چسبیده، ولی باز انگشت من اینجا معلومه. این یعنی که این شیب داره به این سمت. یعنی ما هم اینجوری زاویه دادیم بهش، هم اینجوری. برای همین هی باید آزمون و خطا میکردیم و این آزمون و خطا کردن باعث میشد که طول قرنیزمون کم بشه. برای همین ما باید این کنجی ها رو تیکه های کوچیک در بیاریم. وقتی این کنج در بیاد، اون کنجم در بیاد، ما بینشون یه تیکه بزرگ میزنیم و این برش هم صاف مخابه رو هم دیگه، خطشون به هیچ عنوان معلوم نمیشه. در این صورت میشه در اون صورت. حالا یه برش هم میزنم براتون، عشق کنید، صفا کنید، صمیمیت. این قسمت شیار وسطش دیسکمون قرار میگیره. یه نکته دیگه هم بگم برای تازه کارا، اینجا داره به شما اخطار میده که دستتون رو از اینجا نزدیکتر نیارید، مثل من اینجا نگیرید. ولی خب وقتی قطعه کوچیک باشه شما نمیتونید اینجا بگیرید، چون تمرکزتون رو اینجا از دست میره. بعد از اینجا بگیرید، یا یه گیره ای چیزی تهیه بکنید که اینو اینجوری بگیره، شما دستتون جلو نره. و وقتی هم که تیکه کوچیک میخواید ببرید، نبرید، چون این تیکه کوچیک میره لای تیغه و میگه شتق. من چیکار میکنم وقتی میخوام این سر رو فارسی کنم؟ چند بار اینجا رو میرم به صورت 2 میل میرم جلو. یه خورده وقتگیرتر میشه، ولی خب دیگه قلاب نمیکنه. این الان میخواد قلاب کنه، دقیقا نگاه کنید. قلاب نکرد، فرار کرد. ولی توی بیشتر وقتا این تیکه
میره لای این بیلبیلکا و قلاب که میکنه اینجا میشکنه و شتق پرتاب میشه به این ور اون ور. ولی وقتی آروم آروم برید جلو، هی آروم آروم میرید جلو. این الان این برشی که من زدم برای خونه هایی که دیوارش رو یه گچکار حرفه‌ای گچکاری کرده، ولی گچکار اینجا چون خیلی حرفه‌ای تر بود و این دیوار رو اینجوری گچکاری کرده، پس ما باید زیر اینو یه مقدار بیاریم جلو. خب زیر اینو چجوری یه مقدار میاریم جلو؟ اینو میذاریم به اینجا. ببینید الان این کف اینجا از اینجا فاصله گرفته، کف قرنیز از دستگاه فاصله گرفته. ببینید حالا من یه مقدار اینو اینجوری میبرم جلو، میچسبونم به دیسک و یه پاس از روش برمیدارم. بهتره که وقتی میخواید برش تموم میشه اینو پایین نگه دارید، دیسک چرخشش وایساد، بعد بیارید بالا. وقتی همین قطعه رو گذاشتید اینجا، همینجوری روشن قطعه این قرنیزتون رو بر ندارید، چون باد و ویبره دستگاه ممکنه که اینو بکشه لای چرخ دنده ها. به همین زیبایی و عشق، صفا و صمیمیت. خب عزیزان شما الان شاهد بودید که من زاویه 45 درجه زدم، ولی باز اینا رو گذاشتم این وسط بازه. چرا بازه؟ چون ته قرنیزا چسبیده به هم دیگه و جلوش باز مونده. این به خاطر اینه که این دیوار زاویهش بیشتر از 90 درجه است. الان زاویه 90 درجه میشه اینجا. ببینید چقدر دیوار فاصله داره. ما باید الان این برشمون رو به جای 45 درجه بذاریم روی 42 درجه تا بتونیم این زاویه رو در بیاریم. یه بار دیگه میریم تستش میکنیم. اینا اون آزمون و خطاهاییه که بهتون گفتم. یک بار دیگه میریم تستش بکنیم ببینیم این سری درست شد یا نه. ببینید درست شد. الان دیگه هم به دیوار چسبیده هم خطمون محوه. و این بود تمام شده کار ما که مشاهده میکنید با همین روشی که خدمتتون عرض کردم همشو گرفتم و تموم شده. مالکم به شدت راضیه، خوشش اومده، میگه از این به بعدم هر جای دیگه بخوام قرنیز نصب بکنم چون کارش ساخت و ساز و اینا هستش ما باید انجام بدیم. به هر حال شما وقتی که ابزار خوبی داشته باشید مثل این گلپسر، مطمئن باشید که توی پروژه ها اون پولیو که شما هزینه کردین برای خرید اون ابزار رو با کارهایی که براتون میکنه، با پروژه‌هایی که براتون میگیره، پول خودشو برمیگردونه. من توی یه ویدیویی گفتم که عزیزان برای زدن لاینر از این دستگاه استفاده بکنن، ولی خب خیلی آمدن گفتن تو توقع سابکار رو با این حرکت بردی بالا و همه پول ندارن این دستگاه رو بگیرن. عزیزان شما وقتی که ابزار خوب داشته باشین برای کارتون، کیفیت کار خودتون رو میبرین بالا. شما با سنگ فرز هم میتونین آلومینیوم ببرین، ولی برشی که سنگ فرز میده برای آهن خوبه. برای آلومینیوم که فلز نرمی هست پیلیسه ایجاد میکنه. اون پیلیسه ها نمیذاره که این پروفیلا خوب روی هم دیگه بخوابن. ولی خب شما با دستگاهی که فارسی بر هست، حالا اگر دیسکش هم عوض بکنید آلومینیوم بر بشه که بهتر از دستگاه من بشه، کار خودتون راحت تر میشه، هم سریعتر کارو میزنید. با سنگ فرز شما میخوای فارسی ببرید، اولا که خیلی سخت میشه فارسی برید، خیلی حالا اصلا 45 درجه هم گیریم که راحت زدین. اگر شما بخواید
زاویه های مثل 37 درجه و 30 درجه و 22.5 و این زاویه ها رو نمیشه با سنگ فرز زد. شما نمیتونید تیغ سنگ فرز رو صاف نگه دارید، نمیتونید توی یک خط ببرید. خیلی باید مهارت داشته باشید توی با کار کردن با سنگ فرز که بتونید زاویه ها رو اینجوری ببرید. حتی خیلی از جوشکارهای حرفه‌ای هم که این همه یعنی صبح تا شب با سنگ فرز کار میکنن نمیتونن انقدر تمیز ببرن زاویه های اینجوری رو، میرن با پروفیل بر میبرن. این پیشنهاد من بود، میتونین گوش بدین، میتونین از بغلش رد شین. خیلی هم میان توی ویدیوها توهین میکنن، من اونا رو درک نمیکنم. اگر از این ویدیو خوشت نمیاد، خود آزاری وای میسی توش کامنت میذاری، رد شو برو. من از ویدیوی خوشم نمیاد ردش میکنم، وای نمیسم به طرف فش بدم که تو چرا این ویدیو رو درست کردی. درک نمیکنم. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار. راستی آموزشای مثل اینم توی آخر ویدیو میذارم براتون، ربطی به برق نداره ولی چیز باحالی هم، نگاه کنید. خداحافظ.